هم کنها باشه و هم نوشابه های خانواده یک بار مصرف. اون موقع نوشابه خانواده یک بار نبود، تش کپی میخورد با روح وای میستاد. رفتیم اونجا دستکار شدیم، کاراشی کردیم، همه صحبت ها شد و ما آمدیم پرفورمار دادیم 24 میلیون دلار یا 36 میلیون مارک اون زمان ما بریم دستگاه وارد کنیم. خوب کارا شد، همه تمام شد، بحثا بسته شد، دو سر چند سفر رفتیم دستگاه انتخاب کردیم، کارا کردیم. روزی که بعد من بعد فرداش میرفتم آلمان برای قراردادنامه و باسن ال سی، یه رئیس دفتری داشت آقای نمازاده نمیدونم کراسی فامش یادم رفت، آقای عبدالله اینا هم کسی یادم نیست، حضور زن ندارم. زنگ زد که فلانی پاشو بیا آقای نمازه کار داره. من براش رفتم اونجا و بعد یکی از مشکلاتی که من با اینها داشتم همیشه توی چند سالی که داشتم کار میکردم، شروع کردم به کار، من 1369 شروع کردم، 1300 و اسم شرکت گفتم آریان دریا، مهرم هم دوتا چیزه پرسپولیس بود و اینم بود اسم آریان عوض آریان. گفتم آقا، گفت چرا اسم آریان گفتی؟ گفتم میخوام از خدا خواستم یه پسری دختر من بده، اسم پسرزم آریان، اسم بخونم دریا. خلاصه همیشه این سری آر و اینا مشکل سر مهر که میزدم این سرای چیزی که میدن اینا خود روانی میشه ولی کار نداریم. رفتم اونجا و گفت که آقای محمدی خود سب کن سفر تا عقب بندازی. گفتم چرا آقا عقب بندازم؟ گفتش که بانک مرکزی فعلا موافقت نمیکنه با دادن ارز. گفتم یعنی چی موافقت نمیکنه؟ میگه موافقتشون گرفتم، کاراشون کردم و قرارداد و قرارداد اولیه بستیم، دادیم پروفورما سازش، همه کارا شده. گفتم چرا صبر کن. دیدم توی چهره این و صدای این یأس هست. من پسرمو تازه خدا بهم داده بودم آریانو، 6 7 روزه بود 10 روزه بودم تهران با خانمم. رفتم پایین تونتون یک وصیت نوشتم، گفتم تو ماشین دادم بخوام. گفت چه؟ گفتم بعد بهت میگم. رفتم بالا که من صادقانه بهتون بگم، رفتم که نمازه رو من بکشمش، بزنم سرش به دیوار له کنم. من اومدم اون زمان من 240 میلیون تومان خرج کردم، زندگیمو گذاشتم، حس و نیستمو گذاشتم، رو حرف شما حساب کردم، زمین خریدم، ساخت و ساز شروع کردم، یه بار سیل اومده برده و دوباره شروع کردم ساخت و ساز کنه که رودا قسم میدونم، خونه فروختم، زندگی فروختم، طلای زن فروختم، همه چی رو فروختم، ماشین پام فروختم، آمدم اونجا. بعد تو بگی صبر کن که میشه. رفتم بالا به رئیس دفترش گفتم، گفت رفته وضو بگیر. رفتم جای وضو خونه، از تو آینه من دید، از قیافم فهمید که میخوام وضو باش سیاه کنم. گفت محمد جان بذار صبر کن، من الان بهت میگم، صبر کن بهت میگم. و گفتم آقای نمازده من نمیفهمم تو چی میخوای به من بگی، ما همه کارامون کردیم، همه حرفا زدیم، همه این همه هزینه، این همه درسر، من دیگه چیزی برای خرج کردن نمونده برام، وامم یک ریال نگرفته بودم. گفت حالا شما برو پیش معاونم، من باش صحبت میکنم، فلان میکنم. من از سر خودش باز کرد، واقعا فهمید خشم بود که من گرفت. گفتم بابا اقلا من میخوام برم زندان، بده کاری دارم فلان دارم، هر چی هست میخوام کار کنم، یه وزیر کشته باشم برم زندان، نه که بخاطر مثلا بگن 4 تا چک رفته زندان طرف درستتون نده. حالا تو اون زمان هم که ساخت و ساز میکردم چقدر استاندار من اذیت کرد، اینا اصلا یه قصه کتاب خودش واسه من. من گفتم من سفر مقب نیزم که معاونشو. گفت بالا پایین آقا شما فلان. گفتم با به حرف توست مرتی که با همه کارامونو کردیم. من خلاصه هم از در و رفت بیرون و من یه دو ساعت نشان دیدم نیستش. گفت با من رفت، من کجا جلسه داشت از در و رفت. ما اومدم فرداش عین کسی هیچ اتفاقی نیفتاد، رفتم آلمان. رفتم آلمان و نمایش دوسلدورف و نمایش دوسلدورف قرار باشیم رفتیم هامبورگ، یه مترجم خوب و رفتیم اونجا. رفتیم اونجا و بعد وقتی که نشستیم سر صحبت، یه آقای بنام کلوخن که حساب قسمت آسیایی دستش بود صحبت کردیم و بعد بهش گفتم که آقای کلوخن قضیه این هست، من مرتب با ایران در تماس بودم، فعلا موافقت نشده و باید صبر کنیم. رنگش قرمز شد و عصبانی شد و پچی رو آمد اینجا زنگ زد به منشیش یه تاکسی اینا رو برده ببره. حالا از اون ماشین کرو ما رو برده بود، از تاکسی برده اینا ببره. منم برای یه کادو خریده بودم، کادو خیلی مفصل برای خودش و یه ماشین داشت براش خریده بودم، سوار زنجان تیپ با حال و با همه چیش اینا. گفتم حق با شماست و این گوشم رو میز. گفت این چیه؟ گفتم که برای شما خریدم. این مترجم آخو ولش کن درک. گفتم آقا من واسه این خریدم، زحمتی کشیده کاری کردم مال اینه. آقا تاکسی الان اومده، این رو باز کرد، سماور دید، این قوری دید، کتری و وسایل رو زد، یه دید که دید طرفش یه آدم میشه ظاهرا لارجه، بچه مثلا چیز نداره براش، به مشی بود تاکسی بوزه بره. گفت حالا به نظر راهکار چیه؟ گفتم حالا راهکار نیمونه، شما ببینید تو ایران شما نمایندگی ندارید، نمایندگی تو اگه هست کاری هم نکرده، شما بیایید و یه کارخونه منو بکنید برای خودتون، یک ویترین
دستگاهتون کروب بیاره اونجا بذاره، آلفیل بیاره بذاره، ما کار میکنیم، تولید میکنیم، بهتون میدیم و بای بک میکنیم. بای بک دوستان پایه‌گذارش در منطقه در ایران و آلمان شاهشاریامل بود. معامله تاتوری یا پای یا پای، یعنی جنس بدیم جنس بگیریم. گفتم شما بیاید، شما توانمندید، شرکت بزرگی هستید، این کارخونه رو بکنید یه الگو برای خودتون، نمونه ویترین بشه که دیگران بیان تو خاورمیانه ببینن دستگاه رو، ببینن کارشو، ببینن ما کارم میکنیم، آبم میفروشیم به شما میدیم، میخواستم آپتولیت کنم نوشابه. درصد ندادم، 6 ماه پروژه برد. اومدم ایران، یا آقای بوته وزارت بازرگانی خدا خیرش بده، هر چی هست اسمش یادم رفته، و اومدیم کتابی نوشتیم در مورد بای بک که بای بک چه کارهایی میشه، چیزایی میشه، و چند تا مثال هم زدیم که یکی شرکت فیلسفر آلمان بود که شاهشاریامل موقع 4 میلیارد مارک بود، اون نفت داد که جنس بگیره، پول در مقابل پول، نه جنس در مقابل جنس، پول در مقابل جنس، نه جنس در مقابل جنس. این بهتر روش شاهنشاه بود، یکی از علل اینکه اروپایی‌ها آچمن شده همین راسته بود. و خلاصه از این کار شاهنشاه زیاد کرده بودن و ما اومدیم بر اساس همون چیزها کتاب نوشتیم برام بای بک و دادیم که جا بیفته. درصدتون ندم، من روی زمین شهرستان میناب تو شرک صنعتی آمدم با عطا و کمک کروب، کروب هفت تا خواهرن، یکی از خواهرش کروب لندروها بهش میگن، یعنی کار اقتصادی میکنه، کروب کروب پراس هست، کروب پرما پراس هست و چند کروب دیگه داره و یکی از نمال کار اقتصادی میگن. آمدیم توسط اینها که کار اقتصادی میکنن یک مشتری پیدا کردن در اردن، برای 5 سال سالی 80 میلیون مارک آب بهشون بفروشیم، 400 میلیون مارک آب بفروشیم، بانک اسلامی عربستان چیزش کنه، حساب کانفرم کنه، قصر پول آلمانو بده و ما از این محل پرداخت کنیم. خب همه کارا شد، بانک اسلامی جده گفتش که شما 24 میلیون دلار در ماشینات می‌خری، 36 میلیون مارک به ما یه تضمین بدید از طرف دولت ایران و کشور ایران که این آب که تولید شد، تولید کردیم، خوب دقت کنید ها، این آب جای دیگه نفرشین، پول ما رو بخوام بدین، این بار دادین به اردن. ما گفتیم باشه. اومدیم ایران، دولت جواب نمازده، آقا نمازده بله بیا که برات عروس بودیم، چه عروسی؟ گفت چیکار کنیم؟ گفت خب نمیشه، اینا نگفتن آقا قراردادش همش هست، هنوزم هست، هنوزم هست. و ما رو معرفی کردن بانک مرکزی، بانک مرکزی من اصلا من معرفی کرد به بانک توسعه صادرات، تازه تاسیس شد، رفتم اونجا بود بعد رکتور اینا بود. خلاصه نگاه کردم، بعد یه خانم خیلی با سواد روشنی همونجا بود، خدا خیرش بده، شد هر جا هست، گاهی محمدی ما بانکمون کل سرمایه‌اش 10 میلیون دلاره، ما نمی‌تونیم 24 میلیون کانفرم کنیم. رفتم بالا، رفتم پایین، بالا پایین، زمین به زمان دوختم، نشد، نشد که نشد که نشد. 400 میلیون مارک آب فروختن در یک زمینی که تازه زیربناش ساخت کارش داشتیم می‌کردیم، می‌ساختیم، یک شاهکار بود در نوع خودش، و این کار نشد، پولی که اونجا سرمایه گذاری که همه چیز بین رفت و تموش. ولی آقای نمازه ککش نگذید، گفت نشد دیگه، نکردم و نه یک تیک، همه نامه هاش هست، بعد یک برگه برای من تضمین نکردم. گذشت تا امشب که داشتم من به نمازه گفتم که شماها باید یک فرد خودی شما باشه، مجیز شما رو بگه، تعریف شما رو بکنه، برای شما کیفیت کار مهم نیست. گفت نه اینطور نیست، بین من و تو خدا. گفتم باشه، بین من و تو خدا آقای نعمت‌زاده، باشه که خفت و ذلت تو رو من ببینم، تو زندگی منو تباه کردی. و باز من از صفر رو شروع کردم، داستانش خیلی زیاده. خلاصه کار نشد، کار خوابید، ما از بندر عباس برگشتیم، آمدیم و رفتم دوباره شهر میانه، یه کارخونه ورشکسته اونجا خریدم، آبادش کردم تا بعد کارخونه بعدیش ساختم که حالا وارد استادیوم می‌خوام بشم. می‌خوام چیز دیگه براتون بگم. خلاصه من فیلماش هست گذاشتم برای دوستان، تو چیزی که من سال 1372 سری قضیه برای اولین بار در ایران سمیناری گذاشتم برای نوشابه یک بار مصرف و آب معدنی. آب معدنی اصلا مردم میخندن، من میدونستم برای فکرم درسته، راهم درسته. و سمینار سال 1372 من گذاشتم و خودشون آقایون اومدن، اصلا اومدن همشون بالا با به به چه چه و بچه‌م نوشابه یک مصرف چه توجیهاتی داشت. بعد رفیق دوست که سریس بولین مصدفه بود آمد یه تر باینه گره و خودشون اومدن زدن نوشابه یک بار مصرف، دستگاه ژاپن آوردن
و چروک هم بزدن. و جالبه که سر نوشابه، سر بستن نوشابه، یک دنیا علم توش. اینا آمدن سر اکسپکتوران بستن، خنده دار بود، قصه ها داشت. این بطری اسید آلدهش بالا بود، اسید خودش سرطان‌زا بود، بعد گازش خارج میشد. بعد من رفتم بود داد زدم، احمد پور نامی بود معاونش، گفتم آقای احمد پور این سر نوشابه گاز خارج میشه سم میشه. گفت آقا مگه اونا نمیگفتن؟ نمیدونن سر نوشابه بطریش اینجوری است، اینجوری است. کلی توضیح دادم قبول نکردن. علتی هم که وقتی گاز نوشابه خارج میشه سم میشه این هست که تو نوشابه گاز CO2 هست. حالا اینجا بس فعلا مطلب گاز CO2 هست. وقتی گاز CO2 توی نوشابه باشه یا هر چیزی باشه، چون این همه باکتری‌ها این هوازی هستن و باکتری هوازی نیاز به اکسیژن دارن، وقتی اکسیژن نباشه از بین میرن، پس رشد نمی‌کنه. حالا اون اسید بنزوات هم می‌زدن، بنزوات هم می‌زدن بهش برای نگه دارن، کار دارن. وقتی گاز خارج شد، اکسیژن رسید به شیرینی، اونم شیرینه دیگه، نه شروع می‌کنه به بس آبش هم آب 70 سختیش 70 است، هیچ نوع دفاعی نداره، شیرینی هم که درش هست و شروع می‌کنه به تخمیر و مشکلات عدیده ایجاد کردن که دنیای مشکل ایجاد کرد. خلاصه نیمزه از درستانهای رفت و این بر و اون بر و بعد من شهیدم که او جانماز آب کشیدن همش قصه بود. بعد رفت وزارت نفت و بعد معامل شد و خبراش به گوشم میرسید از این مزور که ایشون داره به قول معروف گنج جمع میکنه، سرمایه جمع میکنه، پول جمع میکنه. بعد یه روز اتفاقی دیدمش، بکنم بوشهر بود، من نمادی رو شبازش هم توضیح میکردم. بهش گفتم آقای نمزده من نه خیلی همسر من بدبخ کردی روزگار سیانشون دیگه، تو با اون داردست بانک مرکزی تو نور بخش خائن و بالفطره بود همسر من. ولی آقا نمزده چی خدا صدر نداره بزنه درمون نداره. یه خنده کرد هم از رفت با ما اینه که ذره بینیش تا یه اتفاق تخیر افتاد. داشتم مرور میکردم برنش نمیدم این کلی برون خاطر رو دوستان میذارم و خوشحالم این روزا رو میبینم و مطمئن بودم میبینم. نمیشه که اون ظلم ها و ستم ها در حق من و ستم و سنتکاری زیادی بکنی. دوستان خیلی از سنتکاری رو بدبخ کردند، بیچاره کردن سنتکار رو، به خاک سیاه نشوندند، بعد عرض رو میدادن به این و اونو عرض هفته ها میدادن و چه کاری که نکردن و چه جنایتی که نکردن و تمام دستگاه اومد تو ایران، تمام دستگاه های دست اون دسته اون و و خیلی مسئله دیگه و الی آخر که دیگه حالا گفتن نداره. حالا خلاصه من رفته کارم رو زدم، کارم رو آب زدم، کارم رو کردم، خیلی قصه داره کار. اما حالا آقای نعمزده باید بیاد در بزرگترین فساد تاریخ بشریت، تاریخ بشریت نه تنها ایران، باید بیاد دخترش ویرا آمدی بسازه خراب بکنن. اصلا یک کلنگ به درد تموم شده است و این بحث 6.6 میلیارد دست نعمزده و داردستش تو کار هست. اون خانمی که رفته که اون آقای مهدی خلج یا خلجی هرچی هست میدونه اسم کوچی فرموشه اینا بیاد و زن اون باشه و من تا جایی که خبر دارم 600 میلیون با خودش برده. حالا میگه 6.6 میلیارد کار دارم فرق نمی کن دوز دوزده. اما این پسته های آخر برای این حکام و امثال نعمت‌زاده های بی وجدان بی درد که امثال منو خیلی ها رو بیچاره که حالا من تونستم خودم رو جمع کنم، خیلی خودکشی کردن، خیلی تو زندان ها پوسیدن، خیلی ها یومان ادا شدن، یعنی جا گیر که تو زندان ها تا یومان ادای تو پول پرداخت نکنه نهیم بیرون، عمرشون 20 سال 20 سال زندان بودن، زندگی پوزن زن طلاق گرفت بچه گذاشتن و و و و همش تقصیر این هاست. این کفایت و بی‌لیاقت ها، این کسایی کار بلد نبودن و آمدن برای مسئول خیانت و جنایت در کشور کردن. بازی آخر کار دوباره برگشت بزاره صنایع دوباره، خیلی جالبه تو تمام جلسه چرت میزد اما آوردنش دوباره که آمدن تتمه صنعت هم از بین ببره که دیدیم تو خود رو سازی چیکار کردن، کجا دوزی هنوز کجاش دیدیم تو پشت این سریال زیاده. و آقای نعمت‌زاده یادت تو بوشهر گفتم چوب خدا اصلا بزنه درمون نداره؟ درمون نداره. حالا خودتو بکش، این روزا رو ببین، سر دای پات، خجالت، بدبختی، فلاکت، همه اینا حق شماست، تک تک شماست، از اون رهبر تو این ابتر تو هیچ فرق نمیکنه. همه اینها علیه ملت ایران و جلت ایران جلت کاری مثلا محمد تجربه به دست آورد به تاریخ جوان قرار بده. تو این حکومت دوستان دو بار کسی بیاد کارآفرین نمونه بشه یک چیز عجیب غریبیه و دو بار شدن تو طوری شد نمیتونستن ردش کنن. و وقتی هم که من کارخونه تولید کردم براش فرستادم آدرس خونش برم آفرستم براش، گفتم تولید من خلاصه تولید کردم. و من زمانی همین بحثایی که بود اینم هم تو پرانتز بگم
من آلمان بودم، به من زنگ زدن آقا سریع هم بیا بانک تجارت میخواد وام تو رو بده. خوب دقت کنید، ببین انحراف از همجوری شروع میشه دوستان، رانت از همجوری شروع میشه. چه آراب میان فردا بونه امشب ما تو رامسر قرار گذاشتیم، رئیس بانک چیک تجارت، بانک ملی، کیا همه جمع هستن، دارایی هستن، سلامی هستن. من به چه بدبختی خودم رسوندم، اومدم فرودگاه مهرآباد ماشین گرفتم در بس 12 شب رسیدم رامسر. رسیدم رامسر رفتم اوه بساط تریاک اینو برقراره و در 14-15 نفر نشستم توی ویلای بزرگ و بعد رفتیم. دیگه قرارداد آماده کردم. بخون. قرارداد خوندم. ما 2,400,000,000 تومان اون موقع 100 تومن بود. ارز. به وام میدیم. کاراتو میکنیم. این قرارداد آماده. محضر که رفتی امضا کردی. وام به نام شد. 240,000,000 مال ماست. 10% مال ماست. اون هم 240,000,000 دنیای پول بود. گفتم باید من بررسی کنم. آقا تا گفتم باید بررسی کنم. خب الان بررسی گفتم نایز من الان که نمیشه بررسی کنم باشم. من باید فکر کنم، من از خسته هستم راه اومدم. آقا اینا عصبانی شدن، با لگد زدن منقل پرشد و پرشد و خلاصه قهر کردن و فوش شدن به همدیگه و ما رو همراه کشوندن اینجا. آقا باید بررسی کنه. رفتن. از این قضیه 10 روز گذشت. 10 روز گذشت و دیدم که زنگ زدن بندر عباس من خواستم. آمدم تهران وزارت صنایع من خواست. رفتم اونجا دیدم اون تا کارشناس من اینش دو تا آقا نشستن. گفت کارشناس آقا من چه خبر؟ گفتم اینه که بچه اطلاعات هستن. بگو ببینم حرف چیه. گند زدی؟ بعد نگو هم کردن و گفتی قرارداد میبینی؟ گفتم بله. گفتی مال شما گفتم باشه. مگه امضا نکردم؟ گفتم من فکر میکردم گیر بیافتین ولی به این سرعت نه. حالا فهمیدم آقای افتخاری نام بود فکر کنم مدیر عامل بانک تجارت مشاور اونجا بود. این کوپن خرید فروش میکرد، خیلی جالبه نه، مدیر عامل بانک تجارت کوپن خرید فروش کنم یه چند دوزی دیگه هم کرده بود و این قرارداد تو کشو میزی پیدا کرده بودم بچه اطلاعات واردن و بعد من سراغ خون گفتم که اصلا نکردم یه قرار نمیارزه و من قبول نکردم. من میدونستم گیر میفته. من یه دفعه محمدی بیاد 2,400,000,000 رو بهش پول وامش بدید و توی اون کوردهات رودان نمیدونم از کجا آورده. شما برای همین کار نشستی اینجا و دیگه خلاصه سوال جواب کردم گفتم من هیچ امضا نمیکنم، کار نکردم، من اینا نوشتم، من امضا نکردم، من میدونستم گیر میفته. و الی آخر میخوام بهتون بگم دوستان عزیز، بگم شکل ماهتون برم اینه که میگم اینا پایدار نیستن، ظلم پایدار نیست، اینها شاید با کفر بمانن با ظلم نمیمونن، آخر کارشونه و ریشهشون زده است، چه اصولگرا چه اصلاح طلب فرقی نمیکنه، ماهیت تک تک شده همینه و این روزه آخری که الان دارن میرن به جون هم افتادن، همدیگر تیک پاره میکنند، همین کسایی بودن که میشستن به ریش ملت میخندیدند و مسخره میکردند. دیدم جلسات پشت صحنه شون دیگه، پشت صحنه همین آخوندا چپ و راست و همه رو با هم جزه هر هر کر پر میخندن و ببخشید دستشون تو تشکیلاتشون بریخم چیز میکردن. این روزا روزای قشنگیه، روزای انتقامه. اگر این اتفاقات نمیفتاد اینها میرفتن عدالتی نبود، عدالتی نبود و باید این حیثیتشون بره، آبروشون بره، دق کنن بمیرند. این هاشی میرفتن جانی که بچه هاش گرفتن اون کاری کردن اون کاری کردن باید دق کنن بمیرند. همینجور سرزر که میشن پهلوان قهرمان. من همینجا از خداوند تشکر میکنم که اینجور ادارت نشون داد و مردم ایران بدونید چه بخواید چه نخواید باید اینا به خاک ذلت میفتن و بشینن که افتادن و بیشتر روز روز پایین تر خواهند رفت. شک داری قصه نیست برای بچه های اطلاعات، بچه اطلاع سکای قصف سپای دیگه این حرف رو منو گوش کنید. حالا من تونستم خودم رو جمع جور کنم، تونستم برم تو کشورهای خلیج خلیج فارس و برم این برابر تو کشور مختلف جون بکنم با تخصم پول در بیارم زندگی مو دوباره احیا کنم، ولی من هنوز یه خونه ندارم، یه ماشین زیر دست بچم نیست و یه کارخونه هم که ساختم با چنگ و دندون ساختم هم میدونند ولی خیلی نابود شدن. نابود میدونی یعنی چی؟ زندگی ها گذاشتن، عمرها رفت. این حکومت وقتی من بهشون میگم به خاطر اینه دارم بهتون میگم، این حکومت ایرانی نیستن، ضد ایرانی هستن، اجنبی هستن، به مواد غذایی شما رحم نکردن، به زن بچه شما رحم نکردن، به هیچ چی شما رحم نکردن، به آبروت هم رحم نکردن. چقدر از شما بچه اطلاعات همین الان که با شما صحبت میکنم از مدیر کلاتون بدهکار بانکی شدند، صنعتکاری شدند، بانکی بدهکار شدند، عمدن بدهکارتون کردن، ذلیل و خوارتون کردن. به خودتون بیایید، بیایید طرف ملت، هرچه خیلیاتون اومدید اما اینن. اگر من حرفی بهشون میزنم من دردیده هستم، من زخم خورده هستم و زخم خورده زیادی رو دیدم.
همین سردار مردوری که الان دارین میبینید امسال این آقای ایکس و ایگری که الان زندان کردن تیم پرس تیم چیچیه کردن سردار شفق بی شرف و امسال اونا فرمایی میکنه همه اینا پاشون تیم گوره چون حق و ناحق کردن ظلم کردن ملت خالصانه رفتن جلو تا آونی درست کردن دستبای بسیجی رو بند کردن دستبای خانواده شهدا و ایثارگرا رو بند کردن همه رو از خانواده شهدا رو بند کردن همشون رو بدهکار کردن که دیگه به فکر طلب نیفتند امکانات بهشون دادن همه رو بدهکار کردن همتون گرفتارید هر کدوم یه جور گرفتارتون کردن سناریوست نمیشه این که همش اتفاقی باشه که همتون گرفتار کردن خانواده هاتون زغمر میشید زمان رو گذارید تا آبونیم شرکت های تا آبونیم درست شده و بریم اونجا 20% ما ایساری گرد خب چی شد الان؟ زندگی تو رفع نرف خونه که داشتین رفع نرف ماشین رفع نرف آبرو تو رفع نرف این حکومت همینه خب 43 دقیقه شد خیلی شد من ختم صحبتم بخواستم صحبت کنم رو بحث سناریوها ولی خب همینقدر بهتون بگم که آمریکا شروع کرد پاکسازی منطقه از فلسطین شروع کرده الان نیروهاش رو برده به حشد شعبی و بعدش هم حزب الله و بعدش هم که حوثی‌ها اینا رو پاکسازی کامل می‌خواد منطقه رو بکنه همون قرارداد بزرگ قرن که خدمتتون عرض کردم دیگه عملیاتش شروع شده بعدا راجع به قضیه من صحبت خواهم کرد ببخشید سرتون درد آوردم حرف زیاد هست برای گفتن اما البته بیشتر حرفم برای بعضی خیلی غیر قابل باوره مثلا من گفتم مثلا فوتبال بازی می‌کردم یه نفر نوشته عکساتو بیار بذار چیز عزیز من اون موقع عکس می‌گرفتن بیراتی نبود اون بعد عکاس میومد عکس می‌گرفت میرفت فیلمشو می‌دیدی یکی چند توش انتخابی که گرون بود هزینه داشت بچه عکس سیاه‌سفید بعدن رنگی اومد 12 تایی 24 تایی بعدن 36 تایی هزینه داشت بیراحتی نبود هر کس دوربین نداشت که مثلا فکر کنه اینا دوربین دست باشه زیر زد بگی نه اینجوری نیست بعد اون در اون جا باشی در اون حال باشی تو اون وضع باشی کتابی داره الکسری به نام ریشه ها یه زمانی که خواستی کتاب بنویسه زندگی پدر بزرگش بنویسه هر کاری که دید نمیشه پدر بزرگ از آفریقا اومد به آمریکا تعریف که واسه اینا دید نمیشه رفت آفریقا رفت توی کشتی رفت توی موتورکنش قایم شد و آمد و بعد تونستی کتاب رو تازه به اینجا در بیاره حس باید بهش دست بده ما این همه رو گذروندیم حالا میخوایم دوست داریم اینا منتقل بشه به جهان البته من طرحی که می‌نویسم یا دارم میگم عنوان میکنم اینا همش رو تجربه کردیم تجربه برتر از علمه و الان نیروهای زیاد تو کشور داریم که سرخورده هستن ضرر زیادی کردن چندین راه رفتن ولی تجربهش رو به دست آوردن یاد گرفتن و اینا پتانسیل خیلی زیاد به کشور هستند. حکومت خیلی لطمه زد اما ما ایرانی رو ساختند. در سختی ها ساختند. کوره رفتیم در اومدیم هممون. خیلی همون در اومدیم. خلوص در تک تک ما الان هست. و منتظر حرکت نهایی هستیم. صحبت میکنم. عزیزید ایام بخواهیم.